درباره دستیابی به توافق با ایران. They have been moving their way towards something that would look a lot like a nuclear weapon. Does China... وزیر دفاع آمریکا هم به اعضای کنگره گفته شواهد زیادی از حرکت ایران به سمت ساخت سلاح هسته‌ای وجود داره. هشدار 3 کشور اروپایی به ایران در نشست شورای حکام. فرانسه، بریتانیا و آلمان میگن در صورت عدم توافق رضایت بخش مکانیزم ماشه رو فعال میکنن. اسرائیل به دنبال توافق صلح با سوریه با وساطت آمریکا. آکسیوس میگه خواسته نتانیاهو جلوگیری از نفوذ ایران، حزب الله و ترکیه در سوریه است. و آمادگی تفنگداران دریایی برای اعزام به لس آنجلس. کاخ سفید شهردار رو به راه اندازی کارزاری از دروغ پراکنی علیه ترامپ متهم کرده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خبری فوری داریم. دقایق پیش رویترز به نقل از یک مقام امنیتی عراقی و یک منبع آمریکایی خبر داده سفارت آمریکا در پی دریافت یک دستور در ارتباط با افزایش خطرات امنیتی در منطقه در حال آماده سازی برای تخلیه است. آسوشیتد پرس هم گفته وزارت خارجه آمریکا در حال آماده شدن برای صدور دستور تخلیه پرسنل غیر ضروری سفارت و اعضای خانواده هاشون از بحرین و کویت. رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه‌ای با نیویورک پست هم از کاهش اطمینانش به دستیابی به توافق هسته‌ای با ایران خبر داده. دونالد ترامپ گفته تهران در مذاکرات هسته‌ای تعلل میکنه و او حالا احتمال توافق با ایران رو کمتر از قبل میدونه. با این حال آقای ترامپ در این مصاحبه بر عزمش برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای بدون توسل به جنگ تاکید کرده. فرانسه، بریتانیا و آلمان در بیانیه‌ای در نشست شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از ایران خواستند فوراً تشدید فعالیت‌های هسته‌ایش رو متوقف و به تعهدات برجامی برگرده. این کشورها با تاکید بر لزوم شفافیت کامل در برنامه هسته ایران خواهان اجرای مجدد پروتکل الحاقی، لغو محدودیت بازرسان آژانس و پایبندی به تعهدات راستی آزمایی شدند. این 3 کشور با حمایت از راه حل دیپلماتیک برای برنامه هسته ایران هشدار دادند در صورت عدم توافق رضایت بخش مکانیزم ماشه رو برای جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای فعال می‌کنند. در همین حال نماینده آمریکا در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی در وین هم در نشست این شورا اعلام کرده که ایران تنها کشور بدون سلاح هسته‌ای که اورانیوم رو با غنای 60% تولید میکنه. هاوارد سالمون گفته این اقدام هیچ توجیه غیر نظامی معتبری نداره و نگرانی‌ها درباره نیات واقعی ایران رو تشدید میکنه. در مقابل نمایندگی دائم ایران در وین گفته تهران به عنوان عضوی متعهد به پیمان منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای و بر اساس فتوای علی خامنه‌ای به دنبال سلاح هسته‌ای نیست و تحریم‌های جدید علیه تهران پیامدهای جدی خواهد داشت. سمیرا قرایی خبرنگار ما از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میسته که همه چی در این دقایق حساس داره تغییر میکنه. حالا نمیدونم این خبر فوری تخلیه سفارت‌ها در عراق و بعضی کشورهای منطقه ربطی به این وضعیت حساس داره یا نه، اما حرفای آقای ترامپ در مصاحبات اخیرش نشون میده که اوضاع به نظر خیلی جالب نمیاد. این ساعات اخیر یا این 2-3 روز اخیر کاملا مشهوده که خبرها یک تحولی پیدا کردن در جهت افزایش تنش. یعنی در جهت این نیستند که ما داریم به سمت یک دور ششم مذاکرات میریم، راه پیش رو برای بروز توافق روشن‌تر از پیش به شما اینجوری نیست. تنش ها داره افزایش پیدا میکنه. راجع به خبر فوری که داریم که به نقل از رویترز هست، به نقل از اسوشییتد پرس هست، این رو میشه ربط داد به صحبت‌های امروز وزیر دفاع جمهوری اسلامی عزیز نصیرزاده که خیلی روشن تهدید کرده نیروهای ایالات متحده در منطقه، سفارت‌های ایالات متحده در کشورهای منطقه رو که اگر اتفاقی بروز پیدا بکنه، اگر حمله به جمهوری اسلامی صورت بگیره، جمهوری اسلامی خیلی تهاجمی به سراغ منافع ایالات متحده در منطقه خواهد رفت. بعد از این صحبت‌های عزیز نصیرزاده است. البته این رتوریک پرتنش تنها از آقای نصیرزاده امروز نیامد، حتی آقای اسلامی
رئیس سازمان انرژی اتمی هم صحبت‌های مشابهی رو انجام داد. بعد از شنیدن این صحبت‌ها خب در خور توجه است آن چیزی که رویترز داره میگه. رویترز منبعش یک آمریکایی است و یک عراقی که میگن دستور تخلیه و افزایش سطح هشدار آمده. آسوشیتد پرس راجع به چنین خبری نه در عراق بلکه در بحرین و کویت داره صحبت میکنه. العربیه رو داریم که به نقل از منابع عراقی میگن ما هنوز چنین چیزی رو دریافت نکردیم. به هر حال این خبر قابل توجهی هست به این خاطر که ما به سمت افزایش تنش‌ها داریم میریم. اتفاق مهمی هم امروز اینجا در کنگره افتاده. جلسه استماع بوده برای وزارت دفاع نظیر اون چیزی که چند هفته پیش راجع به وزارت خارجه ما داشتیم در کنگره راجع به بودجه 2026 صحبت می‌کردند. امروز وزارت دفاع آقای هکسس اونجا رفته و یک جمله بسیار کلیدی گفته که شواهد نشون میده به ایالات متحده که جمهوری اسلامی داره به سمت چیزی شبیه یک بمب هسته‌ای میره. بریم بخشی از این صحبت‌ها رو بشنویم. فرداد. General Kane, is that a fair statement that the military... آقای جنرال کین، آیا این یک ارزیابی منطقی است که میگیم که نیروی نظامی ما در سال دهه 23 قرن قبلی هیتلر رو دست کم گرفت و میلیون‌ها نفر کشته شدن به واسطه این؟ پس بیاین تکرار نکنیم. حالا ایران میگه که همه یهودی‌ها رو میخوان بکشن، درست میگن؟ من به این باور هستم که اونها وقتی شعار میدن منظورشون همینه و جدی میگن. شما موافق جنرال کین؟ بله، من هم موافقم که این در دستور کارشونه. آیا در دستور کارشون استفاده از سلاح هسته‌ای هست علیه اسرائیل؟ من فکر میکنم که اونها به صورت بالقوه اگه سلاح هسته‌ای داشتن علیه اسرائیل استفاده میکردن یا نه. این ارزیابی حرفه‌ای نظامی شماست؟ قطعا ازش استفاده میکنن که فشار بیارن به اسرائیل. حالا نمیدونم استفاده میکنن یا نه. 50% یا 60-40 یا درصدش رو نمیدونم، ولی خب اسرائیل چی فکر میکنه؟ من فکر میکنم که اسرائیل بر این باوره که به طور بالقوه ایران. شما چی فکر میکنید آقای وزیر؟ اگه ایران سلاح هسته‌ای داشت علیه اسرائیل استفاده میکرد؟ من فکر میکنم اسرائیل بر این باور هست. و آیا شما هم باور دارید این یک تهدید موجودیت است؟ آیا شما باور دارید؟ ببینید اگه در دست ایرانیان رادیکال یا مذهبی، بله. خب آیا این ایرانیان مذهبی رادیکال امروز وجود دارن یا نه؟ اگه اونا نباشن پس کی باشه؟ چیزی که دارم میکنم، کاری که دارم میکنم اینه که همه فکر کنن که کاری که در دهه 30 میلادی اشتباهی که با هیتلر کردیم اینجا نکنیم. ایران اگر سلاح هسته‌ای داشته باشه ازش استفاده میکنه. برای چی میخوان سلاح هسته‌ای بسازن به جای اینکه یک برنامه هسته‌ای صلح‌آمیز داشته باشن؟ آیا ایرانی‌ها تلاش کردن که سلاح هسته‌ای بسازن؟ شواهد ادله زیادی هست که نشون میده که دارن به اون سمت حرکت میکنن. فرداد، این صحبت‌ها بین لینزی گراهام، دن کین و آقای پیت هکسس بسیار قابل توجه است. چرا؟ برای اینکه نگاه بکنیم در ابتدای سال 2025 که درش هستیم، تولسی گابرد رئیس اطلاعات میهن ایالات متحده در همین کنگره نشست و گفت که جمهوری اسلامی تصمیم به ساخت سلاح هسته‌ای نداره. گفت ارزیابی اطلاعاتی ما در شرط فعلی این هست که جمهوری اسلامی اون تصمیم رو هنوز نگرفته. بعد از اون بارها مقام‌های جمهوری اسلامی از جمله همین عباس عراقچی آمدن گفتن که خود آمریکایی‌ها میگن که ما تصمیم به ساخت سلاح هسته‌ای نداریم. الان آقای هکسس در کنگره میگه شواهدی وجود داره که جمهوری اسلامی داره میره سمت ساخت چیزی شبیه بمب هسته‌ای. آیا این به این معنی است که ارزیابی جامعه اطلاعاتی نظامی ایالات متحده راجع به برنامه هسته‌ای ایران دستخوش تحول شده؟ آیا این جواب‌ها رو تنها به سوالات سخت و چالشی لینزی گراهام دادن برای اینکه اون سوال‌ها رو یه جوری جواب بده؟ این چیزیه که روشن نیست. گزارش مکتوب نداریم که بگه ارزیابی ایالات متحده تغییر کرده، ولی قطعاً این داره بر اون تنش‌هایی که در ابتدای هم راجعش صحبت کردیم اضافه میکنه. و از همه اینها مهمتر صحبت‌های آقای ترامپ هست که صحبت‌هایی هست که متفاوت از آنچه که در هفته‌های گذشته شده بود و خودش هم به این تفاوت اشاره میکنه. آقای ترامپ یک گفتگو کرده با پاد فورس وان، یک پادکست متعلق به واشنگتن به نیویورک پست. اونجا میگه که ماهای پیش من بر این باور بودم که میتونم کاری بکنم جمهوری اسلامی غنی‌سازی رو بگذاره کنار. هرچه پیش رفته الان در جایی ایستادم که این باور رو ندارم و اعتقادم به این مسئله کمرنگتر و کمرنگتر شده. میگه یک اتفاقی برای طرف ایرانی افتاده در جریان مذاکره، توضیح نمیده. میگه که شور و اشتیاق طرف ایرانی برای رسیدن به یک توافق کمتر شده، ولی همچنان ابراز امیدواری میکنه که این مسئله رو بتونه بدون جنگ و درگیری و خونریزی بخواد به یک سرانجامی برسونه. فرداد
ممنونم از تو. سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا. شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین‌الملل از کلگری، و شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، پیش از هر چیز میخوام با اون خبر فوری رویترز شروع بکنم. برآورد شما چه است؟ دلیل این تخلیه احتمالی سفارت‌ها رو چه می‌بینید؟ به نظر من بیشتر شده تنش بین ایران و آمریکا است، و مخصوصا اینکه عراق جاییه که آمریکا بیشتر به نظر من میتونه پایگاهاش و ارتش آمریکا مورد حمله گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی قرار بگیره، و همین که به خاطر مرزی هم که وجود داره ایران میتونه مطمئناً اگر تهدیدی که داره انجام میگه خب اگر آمریکا تصمیم بگیره که حمله کنه به تسلیحات اتمی جمهوری اسلامی، یا اگر چراغ‌سبز به اسرائیل بده، اینجا ایران جمهوری اسلامی آمریکا رو مسئول قرار میده، پس پایگاه‌های آمریکا رو مورد حمله قرار میده. و چون که پایگاه‌های آمریکا در کشورهای دیگر خاورمیانه و حوزه خلیج فارس برای ایران هدف راحت‌تری نیستن، به خاطر اون روابط دیپلماتیکی که جمهوری اسلامی به عنوان اخیراً اون رو به عنوان یکی از دستاوردهای بزرگ دیپلماسی خودش داره در موردش صحبت میکنه، و نشست‌هایی که داشته عراقچی، حتی الان دیگه در مورد مصر هم داریم صحبت میکنیم، مطمئنا اون کشورها هدف اول برای زدن پایگاه آمریکایی نخواهند بود، و اینجا عراقه که هدف اصلی هست و هدف آسان‌تر خواهد بود اگر جمهوری اسلامی بخواد تهدیداتی رو انجام بده یا حملاتی رو انجام بده علیه پایگاه‌های آمریکا در خاورمیانه. و با وجود داشتن گروه شبه نظامی عراقی که میدونیم خب گروهایی هستن، تنها گروهی هستن از محور مقاومت جمهوری اسلامی که ماندن، ولی در حالی که موقعی که جمهوری اسلامی به اونها احتیاج داشت، اون عملیاتی که لازم بود در حمایت از چه حزب الله انجام بدن، چه از حماس و حتی از اسد، این گروه‌ها اون حمایت رو انجام ندادن. اونم برمیگرده به خاطر منافع خودشون در عراق. ولی تا چه حد این گروه‌ها میتونن کمک کنن در این حمله اگر جمهوری اسلامی انجام بده، به نظر من کمک خواهند کرد، به خاطر اینکه موقعیت خودشون فعلا در عراق به خاطر فشارهای ترامپ در اینکه این گروه‌ها منحل بشن و یا در ارتش عراق منحل بشن، این فشارها باعث میشه منافع خود این گروه‌ها هم همسو بشه با منافع جمهوری اسلامی. اگه کوتاه در مورد این توضیح داده باشم. فقط اشاره بکنم که علاوه بر عراق، رویترز میگه که پرسنل غیر لازم در بحرین، در سفارت‌های آمریکا در بحرین و کویت هم احتمالاً تخلیه خواهند شد. شهیر شهید ثالث هم همچنان با ما هست. آقای شهید ثالث، به نظر میرسه که تمام اون امیدهایی که وجود داشت آرام آرام داره رنگ میبازه. آیا فکر میکنید که در آستانه رویارویی هستیم؟ من با این حرف آقای ترامپ موافق هستم. خود من کسی بودم که از روز اول میگفتم احتمال رسیدن به توافق بیشتر از نرسیدن به توافق است، و حتی به زبان اعداد اگر میخواستم ترجمهش کنم میگفتم 60% امکان رسیدن به توافق هست و 40% امکان نرسیدن به توافق. دلیلش هم این بود، من حالا در برنامه‌های دیگه شما مطرح کردم که دو طرف انگیزه خیلی قوی دارن برای اینکه از جنگ اجتناب کنن، چون آلترناتیو نرسیدن به یک توافق میتونه یک جنگ ویرانگر باشه که به نظر من طرفین، حالا وارد دلایلش نمیشیم، هیچ کدوم نمیخوان به این نتیجه برسن و به اینجا برسن. اما الان با توجه به فشاری که تشکیلات ترامپ میاره و خود آقای ترامپ وارد معرکه شده، چون تا حدود 10 روز پیش اصلا ایشون صحبت غنیسازی صفر نمیکرد، ولی البته اطرافیان میکردن، روبیو میکرد، ویتکاف که خب مشخصن، ولی خودش الان وارد معرکه شده و میگه که باید غنیسازی متوقف بشه، و از طرف دیگه جمهوری اسلامی به شدت مقاومت میکنه. من یه نمونه از این که ببینیم واقعا تقریبا به نظر من غیر ممکن هستش که از این موضع عقب نشینی بکنه جمهوری اسلامی و غنیسازی رو متوقف بکنه. بگم بین سالهای 2003 تا 2005 اگر یادتون باشه غنیسازی در ایران متوقف شد زیر فشار 3 کشور اروپایی و توافقنامه پاریس، و بالاخره در سال 2005 نماینده ایران رفت به 3 کشور و در دیدار آخرش به لندن رفتش با آقای جان ساورز که بعداً شد رئیس MI6. اونجا یک جلسه ای داشت که تو اون جلسه آقای ساورز به نماینده ایران گفت، امریکا گفته، حالا زمان جورج بوش هستش، گفته حتی اجازه چرخیدن 1 سانتریفوژ هم در ایران نخواهد داد. جواب نماینده ایران این بود، یادمون باشه که آژانس تمام دستگاه ها رو پلم کرده بود و اجازه هیچ گونه تحرک غنیسازی نمیداد، هم در اصفهان هم در نطنز.
نماینده ایران با آقای ساورز گفت ما حتی اگر به قیمت جنگ هم باشه غنیسازی رو شروع خواهیم کرد و برگشتن پلمب ها رو شکستن و غنیسازی رو آغاز کردن. به نظر من حتی تا اینجا پیش خواهند رفت. برای جمهوری اسلامی یک مقاله تحلیلی خیلی جالب من تو ایران اینترنشنال دیدم 2 روز پیش که استدلال میکرد چرا دست از غنیسازی بر نمیدارن، ولی به نظر من، حالا من وارد اون مسئله نمیشم، به نظر من اگر عقب نشینی قراره بشه باید از سوی آمریکا بشه و جمهوری اسلامی نمیکنه این کارو و دست از غنیسازی نمیکشه. متاسفانه همونجور که شما گفتین شرایط بسیار خطرناک شده و به یک لحظات خیلی خیلی حساس و بحرانی رسید. خانم برادوست، همین الان که صحبت میکنیم وین هم میزبان شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هست و زن نمیره که احتمالاً تا همین فردا قطعنامه علیه ایران تصویب بکنن. اون چقدر به نظرتون یک میتونه فعال شدن مکانیزم ماشه رو سرعت ببخشه و 2 چه تأثیری روی روند مذاکرات بذاره؟ در سرعت بخشیدن مکانیزم ماشه به عنوان آخرین کارتی که هست و مهمترین که کارتی هست من سریعتر خواهد کرد، ولی چیزی که به نظر من تغییر کرده در این دوره از مذاکرات، در این دوره از فشارهایی که وجود داره روی جمهوری اسلامی با تمام تاریخی که جمهوری اسلامی این کارت هسته‌ای رو تا امروز آورده و تونسته ازش استفاده کنه به عنوان یک کارت بازدارندگی علیه هر گونه حمله‌ای به جمهوری اسلامی به خاطر تمام سابقه جمهوری اسلامی در منطقه، در ترورهایی که انجام داده در اروپا، گروگانگیری هایی که انجام داده است که دو تابعیت‌ها یا حتی شهروندان کشورهای اروپایی و آمریکایی، تمام اون عملیات جمهوری اسلامی که انجام داده از روزی که به قدرت رسید تا امروز، تمام اون عملیاتی که انجام داده به نظر من اینجاست که به یک بنبست بزرگی جمهوری اسلامی رسیده. دلیلش برمیگرده به این همسویی و هماهنگی که الان در سطح جهانی وجود داره علیه جمهوری اسلامی، حتی با تمام اختلافاتی که بین آمریکا و کشورهای اروپایی وجود داره در تمام مواضعی که اگر برگردیم مواضع خیلی جدیدش در مورد اسرائیل نمونهش رو بیاریم، تحریمایی که کشورهای اروپایی همپیمان آمریکا علیه وزیر اسرائیل گذاشتن، یکی از موردایی که اختلافات بین اروپا و آمریکاست. موضوعات اوکراین اختلافات بین اروپا و آمریکاست، ولی الان چیزی که در این نشست‌های اروپا در مورد موضوع برنامه هسته جمهوری اسلامی داریم و در نشست‌هایی که در کنگره آمریکا در پیام‌های سیاسی که داریم می‌بینیم اینه که تماما به یک توافق رسیدن که برنامه جمهوری اسلامی یک برنامه نظامی است، نه برنامه صلح‌آمیز استفاده از نیروی هسته‌ای است و این چیزیه که به نظر من فشارها رو بیشتر خواهد کرد و جمهوری اسلامی رو اجازه هم نخواهد داد که ترامپ اگه بخواد بگه خب توافق انجام خواهیم داد به خاطر اینکه میخوام به توافق برسم پس من این موضوع غنیسازی رو راضی میشم، که جمهوری اسلامی در اون سطح کمتر از 4% غنیسازی در داخل خاک ایران انجام بده. روسیه هم اومده امروز، خب وزیر خارجه روسیه در مورد این صحبت کرده، بلومبرگ در موردش گزارش شده که حاضریم اینجا بیایم نقش بازی کنیم و ذخیره‌سازی یورانیوم ایران رو وارد خاک روسیه کنیم. آیا جمهوری اسلامی به این خواسته روسیه، به این همکاری روسیه تن خواهد داد؟ ولی اگر ترامپ بیاد راضی هم بشه، اینجا کشور اروپایی هستن که راضی نخواهند شد که 1% از یورانیوم در داخل خاک ایران صورت بگیره و اینجاست که به نظر من برای جمهوری اسلامی راهی به جز تسلیم شدن وجود نداره. شاید به خاطر همینه که الان این گزارشاتی در مورد تشدید احتمال حمله نظامی وجود داره و این حرکت آمریکا و پایگاهش در خاورمیانه شاید یکی از این خبرایی که داره نشون میده آمریکا داره آماده میکنه خودشو، گرچه بر حسب گزارشاتی که وجود داره در تایمز اسرائیل در مورد صحبت کرده، آخرین تماسی که نتانیاهو با ترامپ داشته و صحبتی که انجام دادن و سوالی که نتانیاهو داشته در مورد اینکه میخواسته یک جوابی از ترامپ به دست بیاره که آیا این گرین لایت رو به چراغ سبز رو به نتانیاهو خواهد داد که بخواد به برنامه هسته ایران حمله کنه یا اینکه همراهی خواهد کرد. جواب هر دو تا سوال نتانیاهو رو ترامپ نداده و هنوز جوابی برای این سوال و پرسش اسرائیل وجود نداره، چون که چیزی که ترامپ تا این لحظه هم سعی کرده انجام بده اینه که تماما اسرائیل رو در حالت آماده باش قرار بده ولی چراغ سبز رو نده، چون که احتمال اینکه به توافق برسن رو داشته. ولی به نظر من الان که ترامپ میگه
یک جمهوری اسلامی تغییر رفتار داده یا داره میگه یک بلایی سرشون اومده، اگه درست یادم باشه دقیق حرف ترامپو، این نشون میده که ترامپ چون که فکر میکرد با دادن چراغ سرد، با دادن زبان خوشی به جمهوری اسلامی که بله توافقات صورت میگیره و جمهوری اسلامی اون سیاست که در اون خیلی خوب هستن در مذاکرات رو به ترامپ و یا ویتکوف نشون داده بودن که میخوان به یک نتیجه سریعا برسن، شاید ترامپ با داشتن چنین زمینه از جمهوری اسلامی فکر کرده خب بله به توافق داریم نزدیک میشه. این بود که اعلام کرد توافق در 2 هفته کمتر به نتیجه میرسیم، ولی الان داره چهره واقعی جمهوری اسلامی رو میبینه که نمیتونه راحت با این اکتور سیاسی یا با این نظام سیاسی به توافقاتی برسه. ممنونم از شما. لطفاً با ما بمونید، دوباره در ارتباط با همین تحولات منطقه یک خبر فوری داریم. خب اجازه بدید خبری که همین لحظاتی پیش به دستمون رسید و بهتون بگم. به گزارش خبرگزاری رویترز، پیت هگست وزیر دفاع ایالات متحده خروج داوطلبانه وابستگان نظامی آمریکایی رو در پایگاه‌ها و سایر مکان‌های دیپلماتیک در سراسر خاورمیانه حالا مجاز اعلام کرده. این کمی بعد از خبر اولیه رویترز است که گزارش داده بود که سفارت ایالات متحده آمریکا در بغداد و همینطور احتمالاً سفارتخانه‌های این کشور در بحرین و کویت نیروهای غیر لازمشون رو تخلیه خواهند کرد. حالا پیت هگست وزیر دفاع اونطور که رویترز میگه دستور داده که اگر اعضای خانواده نیروهای مسلح مستقر در پایگاه‌های آمریکایی در منطقه هم میتونن منطقه رو ترک بکنن. همچنان با مهمانان برنامه هستیم. اجازه بدید از آقای شهید ثالث این رو بپرسم، همه چی بوی شروع درگیری نظامی رو میده نه؟ بله، متاسفانه شرایط داره بحرانی میشه و خب امریکا هم آماده میشه. ولی آقای فرزاد، من فکر میکنم ترامپ قدم بعدیش اگر اینا به توافق نرسن و رسما تا مذاکرات فرو بپاشه، یعنی دیگه راه برو برگردی نباشه و دیگه بگن دیگه تمومه، دو طرف توی 2 تا جاده متنافر دارن حرکت میکنن، من فکر میکنم باز هم از ترامپ به این سرعت و به این زودی دست به حمله نظامی نخواهد زد. فشار تحریم ها رو فوق زیاد خواهند کرد. الان یه تحولی که اتفاق افتاده، چین و آمریکا به یه توافقی رسیدن سر تعرفه ها. یه کار خیلی بزرگی که برای چینی‌ها انجام شده این هست که اجازه داده ترامپ دانشجوی چینی وارد امریکا بشن، ویزا بگیرن و حتی گفته برای ما افتخاریه بیان اینجا. اگر به نظر من اینها دعواشون سر تعرفه ها کنار بذارن، توجه داشته باشیم که 92% نفت جمهوری اسلامی به چین فروخته میشه و اگر جلوی اون رو ترامپ بگیره، واقعا شریان حیاتی و درآمد نفت ایران به کلی قطع میشه. به نظر من ترامپ روی یه همچین گزینه‌هایی خواهد رفت قبل از اینکه دست به حمله نظامی بزنه. اما سناریوی محتمل به نظر من حمله اسرائیل هست. یعنی اگر مذاکرات فرو بپاشه، من زیاد فکر نمی کنم که احتمال نمیدم امریکا وارد این درگیری بشه، ولی اسرائیل ممکنه که دست به یه همچین حملاتی بزنه، به تأسیسات هسته‌ای ایران حمله بکنه و خواه ناخواه امریکا به جنگ کشته بشه، برای اینکه حداقل در دفاع به امریکا متکی هستش و به امریکا احتیاج داره و امریکا هم قطعا جواب خواهد داد و وارد معرکه خواهد شد. متاسفانه این روابط بین الملل اینجوری برداشت میکنن دانشمندایی که کار کردن رو 200 سال جنگ ها و معتقد هستن که به این نتیجه رسیدن که اکثر جنگ ها بر اثر اشتباه محاسبه آغاز میشه، نه بر اثر تصمیمات راهبردی. یه اشتباه محاسبه باعث جنگ میشه که ممکنه الان از سوی جمهوری اسلامی باشه که من میبینم دیگه لابلای خطوط که معتقد هستن که جنگی در نخواهد گرفت و امریکا به اونها حمله نخواهد کرد، ولی این موضوع رو ندیده میگیرن که اسرائیلی اونجا هست که مصمم این کار رو بکنه و به این ترتیب امریکا رو هم وارد جنگ خواهد کرد. ممنونم از هر دوی شما. شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین الملل از کلگری کانادا و همینطور شکریا برادوست از واشنگتن با ما.
آکسیوس میگه بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل به تام براک فرستاده ویژه آمریکا برای سوریه گفته دولت او آماده مذاکره با دولت جدید سوریه با وساطت واشنگتن. به گفته آکسیوس نتانیاهو معتقد تمایل احمد الشر رئیس جمهوری موقت سوریه به نزدیکی با دولت ترامپ فرصتی دیپلماتیک برای اسرائیل هم فراهم کرده. این گزارش میگه اسرائیل خواهان برچیده شدن پایگاه‌های نظامی ترکیه، ایران و حزب الله در سوریه و غیر نظامی سازی جنوب سوریه است. همکارم اردوان روزبه از واشنگتن با ما. اردوان، از همون موقع که رئیس جمهوری موقت سوریه در خاورمیانه دیداری کرد با ترامپ، خیلی ها این زمزمه رو مطرح می‌کردن که ممکنه عادی سازی رابطه با اسرائیل هم مد نظر باشه. چه بیشتر می‌دونیم الان؟ خب این نگرانی از ابتدا وجود داشت که با روی کار آمدن احمد الشرا نزدیکی دولت جدید سوریه به ترکیه خیلی زیاد باشه و این یک دغدغه خیلی مهم برای اسرائیل بود. اما بعد از تماس‌هایی که به وجود آمد، اون پیش دستی که ایالات متحده آمریکا کرد، ترامپ در سفرش به خاورمیانه تحریم‌ها رو یکباره لغو کرد و ارتباطی رو در واقع پل ارتباطی رو ایجاد کرد، طبیعیه که کم کم اما با کمی ترس اسرائیلی‌ها ترجیح دادن که بیشتر به سمت مذاکره برن و تمایلشون رو نشون بدن. اما بعد از دیدار تام باراک نماینده ویژه آقای ترامپ از اسرائیل و در واقع دیدار از مناطق اشغالی که دست اسرائیل هست، چون میدونیم که پس از سقوط دولت اسد بخش عمده از دیوار در واقع منطقه حائل رو اسرائیلیا گرفتن، از جمله بخش‌های از جولان و همچنین کوه استراتژیک هرمون رو گرفتن. و در دیداری که آقای باراک از اون منطقه داشت، زمزمه‌های این آغاز شد که اسرائیل آمادگی این رو داره که نزدیکتر بشه به سوریه. گفتگوهای محرمانه و همچنین غیر مستقیم حالا داره کم کم اینجوری میشه که با میانجیگری ایالات متحده آمریکا اسرائیل آمادگی این رو داره که به طور مستقیم وارد یک گفتگو در ارتباط با یک آتش‌بس و یا در واقع یک صلح پایدار بشه، در شرایطی که پای جمهوری اسلامی از منطقه بریده بشه، بخش میانی و حائل غیر مسلح باقی بمونه و همچنین گروه‌های نیابتی دیگه به هر حال نتونن اونجا فعالیت بکنن. این اقدامات به نظر میرسه قدم‌هایی هستش که اسرائیل داره برمی‌داره برای اینکه در شرایط موجود با توجه به بحران‌هایی که وجود داره دو اتفاق اساسی خواهد افتاد با چنین مذاکراتی. اتفاق اول این که این اطمینان بیشتر حاصل خواهد شد که سوریه و دولت سوریه چندان هم که نگرانی‌های اولیه وجود داشت برای نزدیکی به ترکیه، این نگرانی رفع خواهد شد و این ارتباط نزدیک با آمریکا و دولت عربستان سعودی که مورد توجه اسرائیل هم هست مستحکم‌تر خواهد شد. و از طرف دیگه دغدغه از ناحیه سوریه برای جنگ‌های احتمالی و بحران‌های احتمالی که ممکنه اسرائیل روبرو باشه با اون در ارتباط با جمهوری اسلامی هم از بین خواهد رفت در منطقه و اون تمرکز بیشتری میتونه داشته باشه بر روی حمله احتمالی که اگه قرار باشه به جمهوری اسلامی بشه. ممنونم از تو همکارم اردوان روزبه در واشنگتن دی سی. مسعود الفک کارشناس امور خاورمیانه هم از دبی به ما پیوسته. آقای الفک، واقعا چقدر ممکن میشه دید عادی سازی رابطه سوریه با اسرائیل رو؟ میدونم که احمد الشر تا اینجا همه کارتاش رو دست کم از منظر غربی ها درست بازی کرده، اما عادی سازی رابطه با سوریه برای کسی که تا کمی پیشتر یکی از جهادی های افراطی در سوریه بود واقعا چقدر قابل تصور هست؟ سلام خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی. بدون شک تحولاتی که در سوریه صورت گرفته در ارتباط مستقیم و تنگاتنگ با تحولاتی است که در شخصیت خود احمد الشر و گرایش‌هاش و دیدش و رفتارهاش و اقداماتش صورت گرفته. این تحولات برای خیلی‌ها شاید غیر منتظره بوده. برای همین گفتگو با اسرائیل هم اگر ما به تاریخ گذشته احمد الشر برگردیم اون رو غیر ممکن می‌بینیم. اما فراموش نکنیم همین ترکیه چندی پیش یک مقام اسرائیلی در مصاحبه با العربی و الحدث کشف کرد که ترکیه در حقیقت اولین گام‌های وساطت میان احمد الشر و ترکیه تماس‌هایی با سوریه با اسرائیل داشتند.
ممنونم از شما و عذرخواهی میکنم به خاطر کیفیت بد ارتباطیمون. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی با ما. اعدام مجاهد کورکور، معترض بازداشتی جنبش زن زندگی آزادی در ایزه که به اتهام محاربه و افساد فی‌الارض و دست داشتن در قتل کیان پیرفلک محاکمه شده بود، با موجی از محکومیت و خشم در شبکه‌های اجتماعی مواجه شده. شاهزاده رضا پهلوی در شبکه اکس علی خامنه‌ای رو مسئول قتل کیان پیرفلک و مجاهد کورکور خونده و خواهان اتحاد برای توقف کشتار روزانه در ایران شده. نرگس محمدی، برنده نوبل صلح، هم اعدام کورکور در روز تولد کیان پیرفلک رو محکوم کرده و از ضرورت مقاومت علیه سیاست اعدام سخن گفته. نازنین بنیادی، فعال حقوق بشر، کورکور رو قربانی ناحق رژیم خونده و حسین رونقی، زندانی سیاسی سابق، اعدام او رو اقدامی عامدانه برای ایجاد تفرقه و سرکوب مراسم یادبود کیان و پویا مولای راد دونسته. سمیرا راهی، روزنامه‌نگار از استانبول با ماست. خانم راهی، چطور می‌بینید اعدام او رو درست در سالگرد کشته شدن کیان پیرفلک و علی‌رغم اینکه خانواده او معتقد بودند که او مسئول قتل نیست؟ درود بر شما. بله، متاسفانه این روندی که جمهوری اسلامی از ابتدا در مورد پرونده مجاهد کورکور در پیش گرفت ما رو میبره به کمی عقب‌تر، یعنی از یک زاویه عقب‌تر باید به این ماجرا نگاه بکنیم. روزی که در زمان خاکسپاری کیان، ماه منیر مولایی را در لحظه‌ای که فرزندش رو به خاک می‌سپرد با فشارهای امنیتی که بر اون بود میکروفون رو به دست گرفت و گفت اجازه بدید خودم در مورد اون لحظه صحبت بکنم تا بعدی نگه تروریست بود. در همین لحظه پیش از اون که جمهوری اسلامی و نهادهای امنیتی تلاش بکنن دست به یکی بکنن که یک روایتی رو مثل همیشه از این اتفاق بسازن، ماه منیر مولایی را تمام این روایت رو نقشه برآب کرد و همینجا تبدیل شد به یکی از نمادهای مقاومت و به یکی از دشمن‌هایی که جمهوری اسلامی برای خودش در میانه خیزش زن زندگی آزادی دید. بعد از اون هم دیدیم این فشارها رفع نشد و بیشتر شد تا به جایی رسید که در دومین سالگردی که برای تولد کیان بعد از خیزش زن زندگی آزادی گرفته شد، پسر عموی اون هم هدف گلوله جمهوری اسلامی قرار گرفت و این رفتار با خانواده کیان پیرفلک رفتاری نبود که انتظار نداشته باشیم. در این مابین جمهوری اسلامی سعی کرد روایت‌هایی رو بسازه، فیلم‌های ساختگی و فردی رو به عنوان قاتل کیان پیرفلک مشخص بکنه، در حالی که در شبکه اجتماعی ماه منیر مولایی راد و همینطور پدر کیان به صراحت اعلام کردند که ما قاتل رو دیدیم. از فردی نام بردن که یک سرهنگ نیروی انتظامی در ایزه بود و حتی به صورت رسمی شکایت خودشون رو ثبت کردن که یعنی در واقع اعلام کردن که هیچ شکایتی از مجاهد کورکور ندارن و همین ایستادگی این خانواده باعث شد که مسئله از قتل کیان پیرفلک به فساد فی‌الارض تغییر پیدا بکنه و جمهوری اسلامی اما همچنان تلاش بکنه برای اینکه در شب خونین ایزه بتونه یک متهم پیدا بکنه. متاسفانه مجاهد کورکور رو درست در روز تولد کیان به قتل برسونه. مهندسی که جمهوری اسلامی برای آزار دادن خانواده‌های دادخواه در پیش گرفته در چنین بزنگاه‌های مشخص میشه. نگار کورکور، خواهر مجاهد، چندی پیش بر اثر سرطان در کشور آلمان درگذشت. پیکر اون به سختی به ایران رسید، در تدابیر شدید امنیتی شبانه به خاک سپرده شد و در حالی که همچنان مادر مجاهد و نگار داغدار دختر خودشون و خواهرشون بودند، متاسفانه در این روز بار دیگه جمهوری اسلامی خشم خودش رو از مقاومت خانواده‌های دادخواه و همدستی اونها در برآب کردن روایت رسمی جمهوری اسلامی نشون داد و مجاهد رو متاسفانه در چنین روزی اعدام. خودم رو فقط اصلاح بکنم، گفتم سالگرد کشته شدن او، همونطور که خود شما به درستی گفتید سالگرد تولد کیان پیرفلک بود. به نظرتون خود حکومت با اعدام مجاهد کورکور به دنبال چه هست؟ چه دستاوردی میتونه براشون داشته باشه؟ ببینید، قبل از اون یک نکته خیلی مهم رو باید بدونیم. کارکرد اعدام ابزاری که جمهوری اسلامی در بزنگاه‌های مختلف از اون استفاده میکنه و یک واکنشی رو انتظار داره که بگیره از افکار عمومی، اما به خوبی دیدیم که در رسانه‌های اجتماعی و حتی در بین مردم دیگر این فشارهای اعدام، روایت سازی‌ها کارکرد خودش رو از دست داده و قبل از اینکه تلاش بکنه این روایت سازی رو بکنه، افکار
افکار عمومی به قدری آگاه شدن که میتونن این صحبت‌ها رو برملا بکنن و از اون در واقع شانه خالی بکنن از قبول مسئولیت این که به اونها تحمیل شده این اعدام‌ها. افرادی هستند که دچار مشکلات و اتهامات امنیتی هستند. تجربه زیسته مردم هم این اتفاق رو رقم زده و نشون داده که به شدت افکار عمومی به قوه قضاییه و صدا و سیما بی‌اعتماده. برای همین من فکر می‌کنم افزایش اعدام‌ها که امروز یک اخباری رو شنیدیم که هر 6 ساعت یک نفر در ایران اعدام شده در سال جدید، کاملا برعکس اون چیزی که جمهوری اسلامی انتظار داشته کارکرد خودش رو نشون داده. بی‌اعتمادی مردم و آگاهی اونها نسبت به این روایت سازی ها نشون میده که در بزنگاه‌هایی که جمهوری اسلامی در فروپاشی اقتصادی بیش از حد قرار میگیره، در قبل از صحبت‌های ما اشاره شد به اینکه احتمال درگیری‌های نظامی در منطقه وجود داره و همه اینها رو در کنار هم بذاریم، هر زمانی که جمهوری اسلامی راه فرار رو میخواد برای خودش پیدا بکنه و احساس خطر میکنه از اینکه یک بار دیگه خشم عمومی برانگیخته بشه و کنترل اوضاع داخلی کشور از دستش خارج بشه، این اعدام ها رو شروع میکنه و تلاش میکنه یک دشمن داخلی برای خودش بسازه. جمهوری اسلامی همیشه منفعت برده از توهم دشمن داخلی و در سالهای گذشته و در روزهای اخیر و ماههای اخیر سعی کرده افرادی رو برای خودش به عنوان دشمن داخلی پیدا بکنه. نکته بسیار حائز اهمیت اینه که در نهایت تلاش حکومت برای اینکه چهره این قربانیان رو برای خودش به عنوان یک دشمن نشون بده، این دیگه تاثیر سابقه رو نداره. مردم در حال باز تعریف مفهوم دشمن و دوست هستند و جمهوری اسلامی بیش از پیش برای مردم تبدیل به یک دشمن شده که در مقابل حرکت‌های مقاومتی اونها و زندگی میسته. ممنونم از شما. سمیره راهی، روزنامه‌نگار از استانبول با ما. سپاسگزارم. در حالی که در ادامه موج جدید اعتراضات علیه سیاست‌های مهاجرتی دونالد ترامپ، شهرهای مختلف آمریکا در وضعیت آماده باش قرار گرفتند، فرمانده عملیات اعزام نیروهای ارتش به لس آنجلس گفته صدها تفنگدار دریایی در حال آموزش برای مقابله با ناآرامی‌های شهریان تا به زودی به لس آنجلس اعزام بشن. همینطور ترامپ گفته شاید قانونی به اسم قانون شورش رو که اختیارات زیادی برای استفاده از نیروهای نظامی در عملیات‌های داخلی به رئیس جمهور میده رو فعال کنه. به گزارش رویترز در لس آنجلس بعد از 5 روز اعتراض، شهردار منع رفت آمد شبانه در مرکز شهر وضع کرده و پلیس نزدیک به 200 نفر رو دستگیر کرده. اعتراضات به نیویورک، آتلانتا و شیکاگو هم گسترش پیدا کرده و فرماندار تگزاس گارد ملی رو برای مقابله با تظاهرات احتمالی مستقر کرده. سخنگوی کاخ سفید میگه شهردار لس آنجلس کارزاری از دروغ علیه ترامپ راه انداخته. But President Trump will never allow mob rule to... رئیس جمهور ترامپ هرگز اجازه نمیده که اوباش بر شهرهای ما حکومت کنند. این مسئولیت مقدس دولت ماست که امنیت شهروندان رو برقرار کنه. دموکرات‌ها از جمله فرماندار ایالت کالیفرنیا گوین نیوسام و شهردار لس آنجلس کرن باس با بی‌شرمی قادر نبودن به وظیفه خودشون عمل کنند و با فعالیت‌های دولت فدرال هم مقابله کردند. شورش نیروهای اغتشاشگر محدود و کنترل شده. کسانی که دستگیر شدن مورد پیگرد قانونی قرار می‌گیرند و تلاش‌های دولت ترامپ علیه مهاجرت غیرقانونی ادامه داره. شهردار لس آنجلس در شبکه‌های اجتماعی ابراز عصبانیت کرده از اتفاقاتی که داره میفته و همزمان کمپینی از دروغ پراکنی هم علیه رئیس جمهور ترامپ و نیروهای فدرال به راه انداخته. او مدعی شده که رئیس جمهور ترامپ برای مقاصد شخصی خودش داره از این نیروها استفاده میکنه. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. آقای معماریان، تعارف رو کنار بذاریم دیگه. نیروهای مسلح محلی کالیفرنیا اگر بخوان با یک کشور کوچک هم میتونن بجنگن. اینطور نیستش که کمبود نیرو وجود داشته باشه. دعوای آقای ترامپ هست و گوین نیوسام یا دولت فدرال و دولت ایالتی. چه عواقبی به نظرتون این نبرد میتونه داشته باشه؟ حرف شما کاملا درست هست و این مسئله کاملا مسئله سیاسی هست، فراتر از اون چیزی هستش که مربوط میشه به نیروهای فدرال مهاجرتی که به دنبال اشخاص یعنی مهاجرین غیرقانونی میگردن در لس آنجلس. مسئله اصلی این هستش که همونطور که شما اشاره کردین، پلیس لس آنجلس و دیگر نیروهای مربوط به ایجاد نظم و قانون در این شهر کارآموخته هستن، آزموده هستن
هستن، تا حالا تظاهرات بسیار زیادی رو پشت سر گذروندن و تصور این که اینها نتونن چند صد نفر رو کنترل بکنن به نظر من خب تصور غلطی هست و قطعا در کنترل جنبش شب، در کنترل نیروهای پلیس بود، تظاهراتی که در لس آنجلس بود و همونطور شما اشاره کردید مسئله سیاسی هستش. ببینید اون چیزی که الان وجود داره این هستش که فرستادن گارد ملی، تفنگداران دریایی برای مهار یک اعتراض داخلی کاری هستش که در تاریخ آمریکا بسیار به ندرت انجام شده و تصور این که این کار انجام شه بدون درخواست فرماندار ایالت، بازم اینا یک نکته دیگه هستش. به هر حال اعتراضات بسیار زیادی ایجاد کرده و بسیاری با نگرانی به مسئله نگاه میکنن. تصور این که آقای ترامپ هر زمانی که احساس کرد که به هر حال یک کاری رو انجام میده و اون کار با اعتراض مواجه میشه، گارد ملی رو بفرسته، تفنگداران دریایی رو بفرسته اونجا برای مهار اعتراضات، تصور بسیار نگران کننده ای هست. چون کسانی که تفنگدار دریایی هستن اینا آموزش دیدن برای اینکه با دشمنان خارجی، با کسانی که با آمریکا در حال جنگ هست بهشون حمله میکنه، اینها مقابله بکنن و آموزش دیده این نیستن که در نبردهای خیابانی یا تظاهرات‌های خیابانی اینها در واقع بتونن که تا شورش‌های خیابانی بتونن که مثمر ثمر باشن. به علاوه اینها کسانی هستن که قرار نیستش که جلوی هموطنان خودشون در واقع جلوی اونها رو بگیرن یا به اونها صدمه بزنن. گفتن که گارد ملی و این تفنگداران دریایی قرار هستش که از ساختمان‌های فدرال در لس آنجلس مراقبت بکنن، ولی خب گفتن که در عین حال ماموران فدرال مهاجرتی که به هر حال میرن دنبال افراد غیر قانونی، اینها در حین عملیات هم ممکنه از اونها بخوام مراقبت بکنن و اگر اتفاقی بیفته خب اینا مجبورن که اقدام بکنن و میتونن بازداشت کنن افرادو و از این جهت یک تصویر بسیار نگران کننده رو ایجاد کرد. در مجموع به نظر من این حرکت سیاسی که انجام شده، این دعوایی که وجود داره بین آقای ترامپ و کالیفرنیا و اینکه آقای ترامپ قول داده بود که به هر حال میلیون ها نفر مهاجر غیر قانونی رو از کشور خارج بکنه و الان وقتی که شما به اعدادش نگاه می‌کنید می‌بینید اعدادی نیستش که به هر حال مورد رضایت دولت آقای ترامپ باشه. قرار بودی که به هر حال روزی 3000 نفر رو از کشور خارج بکنن یا این مامورای مهاجرتی فدرال، ولی در چند هفته گذشته این عدد روزی 600 نفر بوده. بنابراین برای که برسن به اون عددی کاری دارن میکنن که به هر حال خشم بسیار از مردم رو برانگیخته. آقای معماریان، به نظر میرسه که یعنی نمیشه این تصاویر رو دید و به این فکر نکرد که هر دو طرف دارن استفاده تبلیغاتی و یارگیری هم ازش میکنن. مثلا این معترضانی که با پرچم مکزیک دارن تظاهرات میکنن در لس آنجلس، از یک طرف برای دموکرات‌ها آقای گوین نیوسام میتونه یک ابزار تبلیغاتی باشه برای اینکه ما چقدر مهاجر پذیر هستیم و رای دهندگان احتمالی برای حزب دموکرات، و اون طرف کسانی که مخالف مهاجرت هستن، طرفداران آقای ترامپ میبینن و میگن ببینید با پرچم کشور خارجی ماشین ها رو به آتش میزنن و هر دو تا به نظر میسه که به نفع خودشون دارن از این تظاهراتی که شاید واقعا اگر هر طرف بخواد میتونه جمعش بکنه استفاده تبلیغاتی میکنن. این مسئله کاملا درست است. ببینید خب یکی از مهمترین موارد دستور کار انتخاباتی آقای ترامپ مسئله مهاجرت بود و درست هم ایشون میگفتش که واقعا مرزهای جنوبی از کنترل خارج شده بود و مردم نگران این مسئله بودن و در طی ماه گذشته آقای ترامپ موفق شده که مرزهای جنوبی رو با اقداماتی که انجام داده مهار بکنه و مرحله بعدی افرادی هستن که به صورت غیرقانونی در آمریکا هستن و قرار بودش که این افراد در واقع کسانی باشن که جرمی مرتکب شدن، جنایتکار هستن و به صورت غیرقانونی آمریکا هستن. مرحله اول قرار بود که شامل این افراد بشه، ولی الان میرن جلوی مدارس وای میسن ماموران مهاجرتی فدرال یا در بیمارستان ها، مدارس، محل‌های پرستش، محل‌های کار، فروشگاه ها که افراد دستگیر میکنن و این مسئله به هر حال مشکل درست کرده. برای آقای ترامپ همچنان این مسئله و اینکه مسئله بزرگ میشه، ملی میشه، در رسانه‌ها هست، همچنان در بین طرفداران خودش محبوبیت داره. چرا؟ چون که این مسئله رو مطرح میکنه که من در خصوص وعده‌ای که دادم به شما دارم اولا عمل میکنم، دوما تا خیلی سختگیر هستم به مسئله و در مجموع براش نفع بسیار زیادی از نظر سیاسی در بین هواداران خودش. برای آقای گوین نیوسام فرماندار ایالت کالیفرنیا هم به هر حال بزرگ کردن این مسئله و همونطور که شما گفتین نشون دادن که به هر حال با مهاجرین برخورد انسانی تری داره میتونه که وجهه بهتری براش ایجاد کنه و در مجموع این پایان این مسئله کی برنده خواهد بود، چون هنوز ما در آغازش هستیم و ممکنه که تجمعات به شهرهای دیگه در یه شنبه آینده تسری پیدا بکنه و این میشه تجمعات ضد ترامپ نه مهاجرت.
ممنونم از شما امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. صفحه سایت ایران اینترنشنال رو دنبال بکنید، iranIntel.com، برای تازه‌ترین ها در مورد تحولات خاورمیانه.